سلام و درود دوستان، شب همگیتون بخیر. رسیدیم خدمتتون با یه انجین زیبای دیگه، انجین تیپ 42 موتور کامل اوورهال شده، نوسازی کردیم بدون که موتور از پلومی در بیاد. مدل 1992 موتور پلوم با دورچین کامل بدون کم و کسری، یه موتور درجه یک ضمانتی. دوستان جهت استعلام قیمت به دایرکت مراجعه فرمایید. با تشکر.